25 ژوئن 1983 پنساکولا، فلوریدا. جودی بونانو یه شام رمانتیک و عاشقونه رو تدارک دیده تا کنار نامزدش جان جنتری یه شب فراموش نشدنی رو داشته باشن. آخه اون قرار خبر مهمی رو به جان بده، خبری که جان مدت هاست انتظار شنیدنشو داشت. عزیزم، من باردارم. این خبری بود که جودی برای جان داشت. جان یه تاجر ثروتمنده که مدت هاست انتظار فرزندی رو میکشه تا وارث اون باشه و با این خبر دیگه هیچ سدی نمیتونست مانع خوشبختی اونا باشه و قراره که اونا سالهای سال و کنار هم خوشحال و شاد زندگی کنن. اولین ساعت بامدادی 26 ژوئن پلیسا به همراه گروه امداد خیلی زود تو محل حادثه حاضر شدن و منطقه رو برای شروع تحقیقات بندکشی کردن. با این انفجار مهیب به طرز معجزه آسایی جان هنوز نبض داشت. بعد از انتقال اون به بیمارستان پلیسا به دنبال پاسخ این پرسش بودن: سرمنشأ این انفجار چی بوده؟ خیلی زود مشخص شد که انفجار با استفاده از مواد منفجره که تو دینامیت به کار میره رخ داده. پس باید به دنبال کسی بود که این ترور رو انجام داده. جان به مدت 3 روز تو کما بود. اون خونریزی داخلی داشت و تمام بدنش از نوک سر تا انگشتای پاش پر از ترکش بودن. اما اون روز 4 به هوش اومد و تونست با کارگاه پرونده صحبت کنه. اونا شروع به بررسی تک تک افرادی که جان با اونا در ارتباط بود کردن. همکارا، دوست، فامیل، همه. اما جان هیچ دشمنی نداشت. بدون شک نام جودی هم جزو گزینه‌های بررسی بود و زمانی که کاراگاه اسم اونو مطرح کرد جان خیلی محکم و قاطع گفت محاله. جان گفت که اون عاشق منه و هرگز همچین کاری نمیکنه. ضمن اینکه اون بچه منو بارداره. اما آیا این ترور میتونه کار جودی باشه؟ بد نیست کمی در مورد بک‌گراند جودی و ارتباطش با جان بیشتر بدونیم. جودی بونانو 3 ساله که با جان تو رابطه است و 6 ماهی که اون به خونه جان نقل مکان کرده. جودی قبلا یه بار ازدواج کرده و حاصل ازدواج اون 2 فرزنده که الان نوجوانن. البته که اون یه فرزند نامشروع هم به اسم مایکل داشت که مربوط به پیش از ازدواج اون میشه. مایکل چند سال پیش از دنیا رفت که در مورد اون جلوتر صحبت خواهیم کرد. جودی یه پرستار بود که الان مدتی یه سالن زیبایی هم باز کرده. حالا با دونستن این اطلاعات یه سوال مهم و اساسی مطرح میشه. قبلا گفتیم که جان یه تاجر موفق و یه مرد باهوشه. سوال اینجاست که اگر جودی عاشق اون نبود، آیا نباید تو تمام این مدت جان متوجه میشد؟ خب راستش هم این انفجار کار جودی بود، هم جان توی این 3 سال متوجه فریبکاری و دروغای اون نشد. جودی یه شخصیت سمی داشت و هممون میدونیم که آدمای با این شخصیت بهترین دروغگوها و بهترین فریبکاران. جودی تمام ویژگی‌های یه شخصیت تاریکو داشت، یعنی خودشیفتگی، ماکیاولی و سایکوپاتی. خانواده و اطرافیان اونو با کلاس صدا می‌زدن. شخصی که بزرگتر از زندگیه. این عبارت خودش میتونه گویای بخشی از سبک زندگی و طرز تفکر جودی باشه. تو ادامه پرونده و از روی رفتارای جودی به وضوح به سایکوپاتی و ماکیاولی در شخصیت اون پی خواهیم برد. و همچنان خواهیم دید که چطور پلیس قدم به قدم به شخصیت وحشتناک و خطرناک جودی پی برد. برخلاف ادعای جان که باور داشت جودی عاشق اونه و به هیچ وجه نمیتونه کار اون باشه، پلیس نظر دیگه ای داشت. به هر حال اونا یه زاویه دیگه به ماجرا نگاه میکنن. اونا رو سوابق جودی عمیق‌تر شدن. جودی هیچ گونه سوء پیشینه‌ای نداشت. اعتیادم نداشت. اون حتی حساب بانکیش هم مشکل نداشت. اما کارگاه‌ها با استفاده از سوالات جهت‌دار از جان به سرنخ مهمی رسیدن. اون از جان پرسیدن که آیا جودی قبلا هم کاری کرده یا چیزی ازت خواسته که باعث شه جون تو به خطر بیفته؟ جان در پاسخ گفت نه.
اتفاقا 6 ماه پیش وقتی داشتم میمردم و کارم به بیمارستان کشید، تو تمام مدت این جودی بود که کنارم بود و به هم رسیدگی میکرد. بعد از این مصاحبه کاراگاه‌ها به سراغ سابقه بیماری و پرونده پزشکی جان تو بیمارستان رفتن. اونا متوجه شدن که جان 6 ماه پیش دچار گرفتگی و درد شدید تو معده و استفراغ شده و روز به روز حال اون رو به وخامت گذاشت تا جایی که دیگه همه چیز غیر قابل تحمل شد و کارش به بیمارستان کشید. اگرچه که بعد از بستری شدن جان علائم بهبود پیدا کرد و پزشکان نتونستن بیماری اونو شناسایی کنن، اما از نظر کاراگاه‌ها این علائم شبیه به علائم مسمومیت شدید بود و اونا با چند پرسش دیگه از جان متوجه شدن که حال بد اون از روزی شروع شده که جودی پاشو تو اون خونه گذاشته و هر روز به جان ویتامین و قرص تقویتی داده. جان یکی دوتا از اون قرصا رو که قبلا فراموش کرده بود بخوره نگه داشته بود و اونا رو برای آزمایش تحویل کاراگاه داد. تا زمانی که جواب آزمایش قرصا بیاد، بد نیست در مورد اتفاقات عجیب و مبهم دیگه‌ای که تو زندگی جودی افتاده بود و ذهن کاراگاه ها رو درگیر کرده بود بدونیم. گفتیم که جودی قبلا یه بار ازدواج کرده بود. همسر اون جیمز گودیر گروهبان نیروی هوایی ارتش آمریکا بود که تو سال 1970 مدتی برای جنگ به ویتنام اعزام شد. بعد از بازگشت جیمز از جنگ، اون حتی یه روز خوش هم به خودش ندید. جیمز دائما دچار توهم، استفراغ و اسپاسم شدید معده بود. باید بگم که اونم کارش به بیمارستان کشید، اما اون دیگه زیاد دوام نیاورد. تو 15 سپتامبر 1971 جیمز تو بیمارستان درگذشت. علت مرگ اونو بیمارستان نارسایی تنفسی و فروپاشی سیستم قلبی عروقی تشخیص داد. در واقع قلب اون، کلیهاش و ریه‌هاش همگی از کار افتاده بودن. خب آیا به نظرتون مرگ جیمز هم یه قتل بوده؟ و اگه بوده واقعا چرا باید جودی دست به چنین کاری بزنه؟ به هر حال جیمز 14 سال بود که زیر خاک بود. و اما جواب آزمایش قرصای ویتامین. توی این آزمایش مشخص شد که قرصا دستکاری شده هستن. اونا حاوی مواد پارافورمالدهید بودن. ماده ضد عفونی کننده ای که توی سالن‌ها استفاده میشه. جودی هر گونه اتهام بر این مبنا رو رد کرد و منکر همه چیز شد و در این خصوص به هیچ وجه با پلیس هیچ صحبتی نکرد. به هر حال تحقیقات پلیس هنوز ادامه داشت و دست پلیس خیلی بسته نبود. زمان بررسی پیشینه زندگی جودی، کاراگاه‌ها متوجه نکته مبهم و تاریک دیگه‌ای هم شدند و اون مرگ مایکل، پسر نامشروع جودی بود. اون تو سال 1980 هنگام قایق سواری همراه جودی داخل دریاچه افتاد و غرق شد. اما بخش مبهم و تاریکش کجاست؟ موردی که مرگ مایکل رو به این پرونده گره میزنه اینه که اونم تو گذشته با نشونه‌های مشابهی از جمله ضعف شدید عضلانی، گرفتگی عضلات و استفراغ کارش به بیمارستان کشید و بعد از گذشت مدتی هر دو پا و یه دست اون فلج شد، طوری که اون تا آخر عمر مجبور بود برای حرکت کردن از بریسای سنگین استفاده کنه. اما حالا اگه ما بخوایم مرگ جیمز و ترور ناموفق جان رو از چشم جودی ببینیم، چطور میشه پذیرفت که اون بخواد همچین بلایی رو سر پسر خودش بیاره؟ کاراگاه‌ها به شکل اتفاقی متوجه شدن که بعد از مرگ مایکل اون مبلغ $100,000 بابت بیمه عمر اون دریافت کرد و شاید براتون جالب باشه اگه بدونین که بعد از مرگ جیمز هم اون تونست مبلغ $90,000 از بیمه دریافت کنه. موضوع جالبتر هم میشه اگر بدونیم که حدوداً یه هفته قبل از انفجار ماشین جودی از جان خواسته بود تا بیمه عمر $50,000 رو 10 برابر کنه و اونم کرد. جودی داستان بارداری رو برای همین مطرح کرد. اون اصلا باردار نبود. نمیتونست باردار شه. 5 سال پیش از این اون توبکتومی کرده بود. اما میدونست که جان بچه میخواد و اگه بدونه که اون باردار نمیشه هرگز باهاش ازدواج نمیکنه. اما بعد از اینکه جودی گفت بارداره، جان با خیال راحت بیمه عمرشو 10 برابر کرد و اونو به نام جودی زد. جودی مطمئن بود که جان از این حادثه زنده بیرون نمیان. اون مواد منفجره رو توی اسپیکر ماشین جاساز کرده بود. بعد از تمامی این شواهد به درخواست کاراگاه پرونده
دادگاه حکم نبش قبر جیمز رو صادر کرد تا آزمایشات لازم روی بقایای جسد اون صورت بگیره و تو 14 مارس 1980 نبش قبر انجام شد. 14 سال بعد از به خاک سپردن جیمز. گزارشات سمشناسی پزشکی قانونی شواهدی از مسمومیت با آرسنیک رو نشون میده. طبق گزارشات به عمل اومده، میزان آرسنیک استفاده شده برای قتل برای کشتن 13 انسان کافی بود. داخل پرانتز عرض کنم که آرسنیک ماده بیمزه و بیبوه که خیلی راحت داخل آب حل میشه و به شدت سمیه. اکسید اون میشه مرگ موش، سولفید اون میشه زرنیخ که توی داروی نظافت پیدا میشه. پس از انجام تمام بررسی ها، جلسه اول دادگاه در سال 1984 تشکیل شد و در این دادگاه جودی به خاطر قتل جیمز گودیر و مایکل و همچنین اقدام به قتل جان از طریق انفجار مقصر شناخته شد. تا اینجا دونستیم که جودی با استفاده از آرسنیک جیمز رو به قتل رسوند و از طریق انفجار سعی در قتل جان داشت. اما مایکل، جودی چطور مایکل فرزندش رو به قتل رسوند؟ اون بعد از مسموم کردن و در پی اون فلج شدن مایکل، اونو برای قایقرانی به دریاچه برد. اونا درست در قسمت عمیق دریاچه داشتن پارو میزدن که جودی شروع به تکون دادن قایق کرد تا قایق چپ شد و هر دو به داخل آب افتادن. از اونجا که مایکل هر دو پا و یه دستش فلج بودن و حدوداً 8 کیلو بریس هم به تن داشت، بعد از کمی دست و پا زدن غرق شد. و تو تمام این مدت جودی که خودشو به ساحل رسونده بود داشت غرق شدن اونو تماشا میکرد. این صحنه به راستی که اوج شخصیت تاریک جودی رو به ما نشون میده. تماشای جون کندن فرزند فلج خودت برای استفاده از بیمه عمر اون. جلسه دوم دادگاه در ماه اکتبر 1985 تشکیل شد که در اون جودی 41 ساله تمامی اتهامات خودش مبنی بر قتل و سوء قصد رو رد کرد، اما در نهایت باز مقصر شناخته شد و در نتیجه به اعدام محکوم شد. وکیل جودی درخواست تجدید نظر داد و قاضی هم با اون موافقت کرد. نهایتاً جلسه نهایی دادگاه در 1 نوامبر همون سال تشکیل شد که در اون مجدداً جودی به عنوان قاتل معرفی شد و حکم اعدام اون تایید شد. جودی در 30 مارس 1998 در سن 54 سالگی ساعت 7:13 به اتاق مرگ هدایت شد. اون اولین زنی بود که توی این ایالت اعدام می شد.